همه طعمای دوست داشتنی توی این دسر یک جا جمع شده، مخصوصا طعم قهوه‌اش که نظر همه رو جلب میکنه. با اکوکوک همراه باشید. داخل یک قابلمه 2 قاشق غذاخوری آرد، 2 قاشق غذاخوری نشاسته ذرت، 2 قاشق غذاخوری پودر ژلاتین، 2 قاشق غذاخوری قهوه فوری، 3/4 پیمانه شکر، 1 پیمانه شیر بریزید و هم بزنید تا گلوله‌های آرد کامل از هم باز بشن. چهار پیمانه دیگه شیر اضافه و مخلوط کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضو کانال اکوکوک باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. روی حرارت ملایم بذارید و مدام هم بزنید تا مثل فرنی بشه. کمی که غلیظ شد، نصف پاکت خامه صبحانه رو با 4 قاشق از مواد رقیق کنید تا همدما بشن و خامه نبره. بعد داخل قابلمه بریزید و هم بزنید. غلظت مواد به این حد که رسید کافیه. گاز رو خاموش کنید و بذارید کمی خنک بشه. برای این دسر 2-3 بسته بیسکویت پتی بور نیاز داریم. کف ظرف نایلون بذارید. میتونید داخل ظرف هم سرو کنید که نایلون لازم نداره. 1 ردیف بیسکویت بچینید. 1 لایه مواد بریزید. صاف کنید. دوباره 1 لایه بیسکویت. یه لایه مواد. میتونید پودر نسکافه یا کاکائو بین مواد علک کنید. دوباره بیسکویت، مواد، پودر نسکافه یا کاکائو. به همین ترتیب ادامه بدید تا ظرف پر بشه. روی هر لایه به مقدار کافی از مواد بریزید تا به خورد بیسکویت بره و نرم بشه. لایه آخر روی مواد پودر نسکافه علک کنید و 1 شب داخل یخچال بذارید بمونه. دسر رو با نایلون از قالب خارج کنید. به اندازه دلخواه برش بزنید. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. داخل ظرف سرو بچینید.
این دسر طعم تیرامیسو میده، منتها با هزینه کمتر و خیلی راحت تر. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید پس قطعاً دیدن این ویدیو برای دوستانتون هم جالبه. حتما براشون بفرست تا اونا هم استفاده کنن. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.